با همین شکل که ما و شما دوستا در مورد چی بحث کردیم در مورد پی ام پی. از او بعد وقتی که دیتا کلکشن خلاص شد با ما یک رودمپ انالایز هم میتونیم که ما و شما به چه شکل میتونیم که معلومات جمع آوری شده را به کدام شکل ما و شما تحلیل میکنیم و از او بعد به چه شکل از اونها استفاده میکنیم، مثلا یوزش هم در کجا میکنیم. حالا ما و شما وقتی که در عمل میریم، در ساحه میریم، PMP یک رودمپ است. ما تمام استپا را مشخص میکنه، اما طولی حقیقی نیست که ما نظر به او باید تمام تغییرات رو ببینیم. از او بعد باز ما و شما یک طول دیگر را نیاز پیدا میکنیم که به نام IPTT است، Indicator Performance Tracking Table، که در اینجا ما و شما تمام چیزایی که در مورد هر اندیکیتر باشه اونا رو ما ترک میکنیم که هر اندیکیتر به کدام شکل، به کدام صورت، به کدام اندازه اینا چی شدن، پیشرفت کردن. پیشرفتش نظر به این تیبل ما و شما باز میتونیم ببینیم. و دوستا درس امروزی ما و شما در مورد IPTT بحث میکنیم. از او بعد باز یک سامپل IPTT رو به شما از کس استادی که ما و شما داریم از اونا تهیه میسازیم یا میبینیم ایشان. از او بعد باز فیدبک اند ریسپانس مکانیزم فلوچارت هم مشخص میسازیم که چطور مردم میتونن به ما اما فیدبک خود کدوم مشکل در یک صحه وجود داره یا نظریات دارن به کدام شکل با ما شریک کردن میتونن در مورد مکانیزم بحث میکنیم. از او بعد باز دوست ما و شما در مورد لرنینگ پلان بحث میکنیم که معلوماتی که ما و شما جمع آوری میکنیم از میل به کدام شکل از اونها استفاده میکنیم. لرنینگ پلان خود مشخص خود تعریف میکنیم. از او بعد باز در لرنینگ پلان که از سه تا کانسپت هست که در ارگانایزیشن لرنینگ با ما همکاری میکنن. اونا او سه کانسپت ما و شما بحث میکنیم که کدام سه کانسپت هست. از او بعد باز ما و شما اه، در لرنینگ پلان خود باید کدام بخشا رو ما و شما انکلود بسازیم، کدام چیزا باید باشه در لرنینگ پلان ما. در مورد از اینا بحث میکنیم. مورد اخیر اگر وقت پیدا شد کویز میگیریم، اگر نشد باز از این میل پلانینگ بخش تمام کویزایش باز در یک روز پیش میبریم. دوستای عزیز، ایندیکیتور پرفورمنس ترکینگ تیبل، ما و شما یک تیبل مشخص داریم که در این تیبل معلومات در مورد خود امو ایندیکیتور به ما میتن و یک تیبل است، یک فرمت است که اشخاص مثلا ادارات مختلف به اشکال مختلف این تیبل پیش میبرن. این تیبل تنها معلوماتی که ما به خاطر چی میتن که ما در این تیبل میتونیم اما ایندیکیتوری که به ما مشخص شده از طرف لاکوریم که ما میگیریم از پی ام پی که میگیریم به ما رو ترک میکنن. مثلا اما تارگت به ما مشخص میکنن که در ایندیکیتور وقتی ما میخوایم که در 3 سال 80% مردم باید به او پاک دسترسی داشته باشن، این یک ایندیکیتور است. در 3 سال که 80% باشه، مثلا در یک سال شاید 20%، 25%، سال دو میشه باز 25%، از او بعد باز 30%. مثلا ما و شما میتونیم سالانه چی خود ترک کنیم، تیبل خود، اما ایندیکیتور خود. باز به این شکل ما و شما مجبور هستیم ما به خاطر از این هدف که ما هر ایندیکیتور باید بتونیم ترک کرده بتونیم، ما و شما نیاز داریم که یک تیبل مشخص داشته باشیم که یکی پلان ویلیو رو به ما نشان میتونه که ما در اصل پلان به چند اندازه پلان کرده بودیم، به چند اندازه تا هنوز ما در عمل این کار انجام دادیم و وریانسی بین از اونا چی است. مثلا تفاوت بین پلان ویلیو که ما در نظر گرفته بودیم و در عمل که کدام به هدف ما به دست آوردیم، از اینا تفاوتشون به کدام حد است. آیا حد مجاز وجود داره یا نداره؟ نظر به این تیبل باز ما و شما میتونیم این معلومات خود به دست بیاریم. در این تیبل دوستا دو چیز بسیار مهم است. یکی مسترینت ای پی پی تی که گپ میزنیم تنها یک چرا که به ما نظر به چی وقت سپری و به هر اندازه که وقت سپری میشه به ما اندازه ما باید تغییری که از پروژه چی از پروژه رو ما به کدام تغییر شروع کرده بودیم اما تغییر باید به دست بیاریم. این اما وقت به ما چی میکنن، بریک داون میکنن که نظر به هر وقت 1 سال تیر میشه به کدام اندازه باید ما تغییر در زندگی مردم ببینیم. 2 سال تیر شود به کدام اندازه این تغییرات باید در زندگی مردم بیاید، در پروژه کدام پیشرفت صورت بگیره. این تمامشون نظر به این تیبل باز ما و شما چک میکنیم. اینا هم اکاونتبیلیتی که ما به راپور که به دونر میتیم، راپور که به کمیونیتی میتیم، در ساحه که ما پروژه خود پیش میبریم، اینی اکاونتبیلیتی رو به ما چی میکنن، شک میکنن و به یک طریقه شفاف ما میتونیم معلومات به شکل درست به مردم برسانیم. از او بعد باز ما میتونیم نظر به این تیبل خود هم ابجکتیو یا پروگرسی پروژکت با پروژکت های دیگه کمپیر کنیم. کدام پروژه به کدام حد پیش رفته، کدام پروژه پیش نرفته. این تیبل است به ما توانایی به دست ما میده که ما چطور میتونیم اینا رو پس به یک دیگه مقایسه کنیم. از او بعد باز ما یک کاری که دیگه در اینجا میتونیم که یک ترند از این تیبل ما و شما به دست آورده میتونیم.
یا ما به طرف خوب رای مثلا طرف مثبت در حرکت هستیم یا طرف منفی در حرکت هستیم. اگر ترند ما مثبت بود، مثلا اکچوال پلان بود که ما باید 20% در منطقه تغییر در زندگی از اونها آورده باشیم، اما نظر به اصل ما 25% آوردیم. در اینجا یک ترند مثبت است، یعنی ما چیزی که لازم بود از اون زیاد چرا انجام دادیم، کار انجام دادیم. و اگر منفی بود، باز ما و شما هم مشکلاتی که در بین چی وجود داره، بین اکچوال و بین چی که از پلان و ویلیو، او را باز مشخص میکنیم که حتما در کدام حصه ی پروژه در تطبیق پروژه کدام مشکل وجود داره. مشکلش باید به دست بیاریم و بعد از حل مشکل باید هم پروژه به شکل سموت که است، به شکل عادی یا به شکل استاندارد باید پیش بره. دوستان، در خود پریکتی است، ما و شما معمولا دو ایندیکیتور، دو کی کامپوننت است که ما و شما باید در نظر بگیریم. یک کامپوننتشان بیسلاین است. این ولیوی هستن که پیش از اینکه پروژه شروع میشه در منطقه مثلا قبل در اونجا وجود داره. وقتی که شما یک پروژه را دیزاین میکنین، در ساحه یک پری اسسمنت یک تیم ارسال میکنین، در اونجا میبینید که چند نفر در اونجا تعلیم دارن، به کدام گرید تعلیم دارن، یا چند مکتب در اونجا وجود دارن، یا چند تای هب در اونجا وجود دارن. این بیسلاین دیتا نظر به او پری اسسمنت گرفته میشه. اگر شما به حیث ایمیل منیجر یک جای استخدام میشین، شما این معلومات از خود تیم پروژه میگیرین یا از دونری که براتون پروژه داده از اونا گرفته میتونین که به ما هم بیسلاین تان بدین. مثلا شما میرین در یک جای 40 تا واتر پوینت در اون استابلیش میکنین، 40 تا جایی که مردم از اونجا او گرفته میتونن. قبل از این که شما این پروژه خود آغاز میکنین، در اونجا چند تا پوینت ها وجود دارن، مثلا چند تا جاهای دیگه وجود دارن. او را که شما حساب کردین مثلا 20 تا شاید قبل در اونجا وجود داشته باشن. بعد از اینکه پروژه شما شروع میشه و تارگت تا 40 تا باشه، یعنی 20 تا در اونجا وجود داره، در اینجا 40 تا شما دیگه هم جور میکنن که در مجموع 60 واتر پوینت میشه، 60 تا چاه میشه که شما باید به اون اندازه باید تولید کرده باشین. اگر بیسلاین داتا پیشتان نباشه، شما اگر 40 تا میارین، یک کس میره که بیسلاین داتا پیشتان نباشه، او 20 تا دیگه هم جور میکنه، باز در مجموع 40 تا میشه. اگر کسی دیگه هم که معلومات بیسلاین پیششان نباشه، باز به او معلومات مدل خود هم هدف پروژه که بود، او خب با دست برداشته شده، چون 40 تا چا که است قبل این در اینجا اعمار شده، به خاطر که او بیسلاین داتا نداشته به مو خاطر پروژه را کتشان قبول میگیرن. اما به حیث ایمیل منیجر شما باید اول هم در هر ایندیکیتوری که است بیسلاین داتا را باید داشته باشین. این معلومات شما از تیم پروژه گرفته میتونین، از دونر گرفته میتونین، از ساحه گرفته میتونین، تا شما خوبتر معلوماتی که جمع آوری میکنین به شکل احسن جمع کنین. از او بعد باز ما شما این کامپوننت دومی که در IPTT در نظر میگیریم، کامپوننت تارگت است که ما در اصل بعد به هر سال یا به هر 4 ماه، به هر 3 ماه، به هر 1 سال، 2 سال، 3 سال، کدام اندازه تغییر در زندگی مردم باید ما پلان کرده بودیم. نظر به پلان که است، وقتی که ما و شما اندیکیتوری خودمون تعریف میکنیم که بعد از 3 سال 100% مردم خودشان دستای خود میشوین. این 100% معنای از این داره که ما و شما در 3 سال اگر 100% تقسیم میکنین، مثلا 33% در هر سال میشه. یعنی اگر شما در سال اول رفتین در اونجا تحلیل میکنین، اما وضعیت خود پروژه رو میبینین، شما نظر به این تارگت که براتون داده شده، بعد 33% مردم در اونجا خودشان راپور بدن که بله ما دستای خود میشویم نظر به استاندارد WHO که از World Health Organization و همون شکل پیش میریم. این دو موضوعی هستند که بسیار مهم است در بخش IPTT. و از او بعد که از بیسلاین دیتا را ما از کجا میگیریم؟ این بیسلاین دیتا را معمولا ما و شما از چی میگیریم؟ ما و شما بحث کردیم که از دونات گرفته میتونیم، از تیم پروژه گرفته میتونیم، از ایمپلیمنتیشن پلان خود گرفته میتونیم. و معلومات هستن که کمیونیتی هم براتون داده میتونن، در اونجا کمیونیتی که شما چی میکنین. و این موضوع بسیار مهم است. اگر بیسلاین دیتا پیشتون نباشه، شما نمیتونن به وجه احسن معلوماتی که در یک جای میبرین به همون شکل درستش به در کاغذ بکشین، یا مشکل حقیقی را یا تغییری که از نظر به پروژه به دست آمده او را در مورد از او تغییر شما معلومات دقیق به دست بیارین. حالا ما و شما دوستان مجبور هستیم میریم به پروژه‌ای که ما و شما داشتیم، استادیش که ما و شما داشتیم، همون استادی رو میبینیم که با همون استادی ما و شما چرا نیاز داریم. در اینجا دو موضوع رو ما در نظر گرفتیم، با شما نظر به هر اندیکیتوری که هست یا به هر استراتژیک ابجکتیوی که هست شما چرا گرفته میتونید. مثلا دوستان، در اینجا ما و شما یک استراتژیک ابجکتیو داریم که مردم که در اونجا است، اما در زندگیشون، اما مریضی، تعداد مریضی که از شتل به مردم چی میشه، در اون چی کاهش میاین. مثلا در تعداد مریضی کاهش میاین که از اوی چی میاین،
به این خاطر ما و شما یک اندیکیتور تعریف کرده بودیم که اما مریضی که از طرف چی میان واتربورم دیزیز که است، اینا تا سال سوم به 30% کاهش میان. مثلا اگر قبل از پروژه شما در اونجا 30 نفر پر منت اینا مریض میشدن در کلینیک میرفتن، ولی اگر 30% از این کم میکنین، 30% از اینا 9 نفر کم میشن. مثلا 21 نفر دیگه چی میشن؟ بعد از 30 سال باید اما حد اکثرشان 21 نفر برتان چه شون، برتان راپور بتن که بله اینا از طرف چه مریض شدن. یعنی این واتر برون دیزیز بعد از 30 سال که شما گرفتین باید تا 30% کاهش یا در زندگی از اونا کاهش شون. بیسلاین دیتا چی قسم است که پیش از اینکه پروژه شما شروع میشن، یعنی در year 0 به خاطر گفته میشه که در این وقت شما پروژه خود شروع نکردین. در او وقت 1200 پیشنتی که مریضایی که از نظر به مریضیشان از واتربورن دیزیز بود اینا تریت شده بودن. وقتی که شما میرین در سال اول که است، سال اول که شما تارگت گرفتین، همین 30% در 3 سال تقسیم میکنین. در سال اول باید 10% کاهش دیده شود در تعداد مریضی مردمی که از واتربورن دیزیز است. در سال دوم که است 20% و در سال سوم که است 30%. بعد ما و شما تغییر ببینیم. اگر شما در سال اول رفتین معلومات جمع آوری میکنین، خب شما به 30% حساب نمیکنین، به 10% حساب میکنین که معمول میبینین که از 1200 نفر در وقت پیشنت چه شده بودن. باز میبینین که شاید در سال اول که تکمیل میشه همین 1200 نفر به 1300 نفر شده باشه، بلند برده شود، تعدادشان بلند شده در 1300. با شما میبینین که در اینجا 100 نفر دیگه در این سال چی کردن، بازم از واتربورن دیزیز به کلینیک رفتن و معاینات خود انجام دادن. یعنی 100 نفر که از شما میبینید که 10% از 1200 میشه یا نمیشه. اگر 10% از او بود مثلا شما تارگت گرفتین، اگر از 10% کم بود یعنی شما هم پروژه‌ای که است به وجه احسن انجام ندادین یا انجام دادین تغییراتشان تا هنوز حس نشدن. این موضوع هستن که شما در نظر میگیرین. این تارگت هستن که شما از دونر میگیرین و یا از کمیونیتی میگیرین یا از خود کسی که براتون پروژه میته از اونا میگیرین. از او بعد باز شما سهم میرین در اکچوال میبینین که 10% باید کاهش میامد در تعداد مریضی، اما در اکچوال شاید 8% باشه یا شاید 15% باشه. کسایی که از پروژهشان خوبتر شده این شما باز میبینین و باز در اینجا ورینسش چی میکنین. از 10% مثلا 8% برن در اینجا 2% ورینس است. یعنی چه از این قیمتی که در اینجا وجود داره، این قیمت دومی از اینا منفی میشن. در اینجا باز در به دستتان ورینس میتن. یعنی شما در حقیقت چند درصد از پلان خود پیش هستن یا چند درصد از پلان خود پس هستن. اگر در اینجا قیمت مثبت آمد، مثلا اینجا شما 8% دارین، اکچوال چی است، از اکچوال شما تارگت چی میکنین یا از تارگت اکچوال چی میکنین. در اینجا اگر از تارگت اگر شما اکچوال منفی کردین، در اینجا براتون چی میگن ورنس مثلا مثبت میگن. اگر 8% بود مثبت 2% معنای از این داره که شما از پروژه مثلا باقی هستین 2% دیگه بعد شما کار میکردین. اگر در اینجا منفی میامد 2% در اینجا 12% میشد، باز معنای از این میتر که شما از پلان خود 2% زیاد کار کردین. این در حقیقت باید شما 10% تارگت و دست می آوردین، اما فعلا شما نظر به چی پروژه که است در اونجا تغییر 12% به آمده. یعنی پروژه به در شکل خوب هستن، مثبت هستن. باید پلانش دیده شود از پروسه‌ای که اینا کار میگیرن، از اونا باید یک پلان لرنینگ گرفته شون که دیگه مردم هم از اونا یاد بگیرن. با همین شکل دوستان ما و شما در اینترمediیت ریزلت یک چیز دیگر را داریم، یک که در اینجا گفته شده که مردم که است به اندازه کافی به مو واتر سپلای که است یا به اندازه کافی به آبی صفا آبی صاف که است به اینا دسترسی دارن. اینجا ما و شما یک اندیکیتور مشخص کردیم. اینجا ما و شما اینترمediیت ریزلت است، باز اندیکیتور خود مشخص میکنیم. اندیکیتور ما همی است که بعد از 3 سال 85% مردم که است هم خانهشان یعنی از 500 متر واتر پانت از اونا مثلا اگر ما 4 در اونجا کندیم یا در اونجا تانکر بردیم او توزیع میکنیم از هر خانه، اینا از 500 متر زیاد دور نیستن. یعنی 85% خانه ها را که شما در اونجا میبینین هر یکشان که تا واتر پوینت شما فاصله چه میکنین ناپ میکنین، یکشان هم از 500 متر از او زیاد نیست. یعنی 85% مردم تمامشان در 500 متری نزدیک واتر پوینت خانه هایشان چه هستند. در اینجا در شروع که از بیسلان اینجا هیچ چه وجود نداشت، بخاطر 0% گفته شده.
با می خاطر که شما 85% به دست بیارین، 20% در سال اول در نظر گرفته شده، 50%ش در سال دوم، مثلا 30% در اینجا میاد و 85% در سال سوم تغییر میاد. اگر شما در سال دوم میرین با نظارت خود انجام میتین، در اینجا تارگت شما 50% است. میبینین که 50% خانه های نزدیکی هم واتر پوینت که برشان جور شده نزدیک 500 متر است یا نیست. اگر نیست باز شما میبینین مشخص اما چیش پیدا میکنین، دلیلش پیدا میکنین که چرا در 500 متری وجود نداره. با مو خاطر دوستا، اگر در سال اول شما میرین، شما 20% در نظر میگیرین، چون تارگتتان در سال اول که است 20% است، شما مستقیم از 85% نظارت نمیکنین. و اگر در سال سوم شما باز میرین، باز در اونجا 85% قابل تطبیق است. شما معلومات خود در مورد 85% بر نظر میبرید که 85% مردم که در اونجا زندگی میکنن تمامشان هم واتر پوینت که برشان مشخص شده یا برشان استبلش شده یا چهاره که برشان کندیم، به تمامشان به همون حد اکثرشان 500 متر نزدیک است یا نیست. این موضوعات هستند که شما در آی پی تی تی خود به هر اندیکیتور خود و به هر اوبجکتیو استیتمنت خود چرا میسازین، یک آی پی تی تی را میسازین. آی پی تی تی دوستا به همین شکل جور میشه. اگر شما در این مورد سوال دارین، نظر دارین یا پیشنهاد دارین، ما میشنویم. اگر ندارین باز میریم در سلاید دیگر رو باز تشریح میکنیم. تشکر استاد محترم. من یک سوال داشتم. استاد محترم، تفاوت یا فرق بین آی پی تی تی و کی پی آی یا کی پرفورمنس اندیکیترز کدام تفاوت وجود داره یا نه، یا این دو اصطلاحاتی است که به جای هم استفاده میشه؟ بخیر باشه. کی پرفورمنس اندیکیتور خودشان هم اندیکیتور که ما شما در اینجا مشخص کردیم، اینا که از تنها این بخششان کی پرفورمنس اندیکیتور است. از شما که میگین کی پی آی که برشان میگین، یعنی شما به هر اوبجکتیو استیتمنت یک KPI میسازین. این خود به خود یک KPI است، یک KPI دیگه هستن. اما تمام تیبل که است، ما امی KPI که به ما داده شده ایرینی را ما ترک میکنیم. به خاطر ترکشان باز ما IPTT استفاده میکنیم. IPTT خودشان اندیکیتور پرفورمنس ترکینگ تیبل است. یعنی اندیکیتوری که به ما داده شده، اما پرفورمنس از او که به کدام حالت پیشرفت کرده یا نکرده، ما او را ترک میکنیم. به او خاطر یک تیبل گفته میشه. IPTT مخفف از اینا هستند. دیگه کدام دوست نظر دارن، سوال دارن؟ تشکر دوستان. وقتی که ما و شما دوستا نظر به همین شکلی که ما و شما در این جدیدیم، به تمامی اندیکیتورهای خود یک IPTT را ساختیم. از او بعد دوستا ما و شما یک نیاز پیدا میکنیم که یک فیدبک اند ریسپانس مکانیزم، یک فلوچارت مشخص از این را داشته باشیم. به خاطر که اگر در اونجا در هر ساحه که شما تیم میل روان میکنین یا تیم ایمنی را روان میکنین، اینا وضعیت پروژه را میبینن. در اونجا تغییراتی که از اصل از پروژه به دست آمده اونا را تحلیل میکنن، اونا را ارزیابی میکنن و از او یک راپور مشخص میسازن. اکثر مردم به این خاطر که میرن در اونجا خواست غیر مشروع یا خواست منفی، خواست پول یا برایبری، یک چیزی شاید از مردم توقع داشته باشند. وقتی که این موضوع مشکل به وجود میاد، ما و شما باید یک رای دیگر را به خاطر مردم که زیر تاثیر امی هدف میآیند، اونا باید آوازشان به ما برسند. چون ما میخوایم در اینجا ترانسپرنسی را در نظر بیاریم. ما به هر شخصی که در اونجا کار میکنه به اونا اکاونتبل هستیم، به اونا باید جوابدهی باشیم. با مو خاطر دوست ما و شما نیاز پیدا میکنیم که یک فلوچارت مشخص از فیدبک اند ریسپانس مکانیزم بسازیم. فیدبک اند ریسپانس مکانیزم معنی از این میته که کمیونیتی که هست، کسی که مشکل داره، هر استیکولدری که باشه مشکل داره، نظر داره، پیشنهاد داره، از کدام چنل، از کدام طریق میتونن با ما معلومات خود، فیدبک خود و نظر خود با ما شریک کنن. چنل بعد ما مشخص برشان بگویم که آیا از رای واتساپ با ما به تماس میشه، یا از رای تلفن یک شماره را برشان میتیم به ما به تماس میشه، یا یک کمیونیتی ما مثلا هر هفته یا هر ماه یا هر 2 هفته یک کنفرانس میگیریم، در اون کنفرانس نظراتش جمع میکنیم، یا یک میلینگ سیستم برشان جور میکنیم که اینا نظر به بوکس که در اونجا برشان میمن، دو بوکس اینا نظر خود میمونن. یا مثلا شما یک طریق برشان مشخص میکنن که از کدام طریق اینا معلومات به شما برسانن و شما همین معلومات با کدام شکل تحلیل میکنن، کدام شکل شما سر از این تصمیم میگیرین. از او بعد از تصمیم نیکست استپتون
اما جواب اخیریتان پس با مش اشخاص که برتان معلومات روان کرده یا از پیشتان سوال کردن یا خواهش دارن یا هم یک پیشنهاد دارن با کدام شکل از کدام چنل با شما معلومات به اونا میرسانید. این فلوچارت دوستا بسیار مهم است در بخش میل و و اگر کسایی که پروژه را انجام میتن در بخش پروژه منیجمنت هم بسیار مهم است. ما و شما در بخش میل به خاطر نیاز داریم که بخش میل که است معمولا زیاد زیر فساد هم چیزایی که از فساد داری بحث بسیار زیاد میشه. فساد هم اخلاقی گفته میشه، هم فساد برایبری برشان گفته میشه، هم شاید به خاطر دوستی و اندوالی گپای دی اصلی که پیکچر اصلی که در صحه وجود داره اونا رو باید اونا رو پنهان میکنن. با مو خاطر ما و شما نیاز داریم که ارائه مشخص خود باید بسازیم. اگر شما در هر جایی که کار میکنین اونا معمولا هر شخص هر اداره خود به نام ابراهیم یک سیستم مشخص براتون دارن که در اونجا یعنی گروه ها کار میکنن و مشخص هم استراتژی خودم مشخص کردن. شما هم به حیث میل منیجر یا میل اسپیشالیست و یا میل اسیستنت این کارا رو باید در نظر بگیریم. دوستان ما و شما در بخش فیدبک ریسپانس مکانیزم هم تو وی کمیونیکیشن میسازیم مشخص با خاطر که معلومات از کدام طریق که به ما میاد ما پس باید به هر شخصی که از ما معلومات خواسته پس باید به اونا جوابدهی باشیم. اکسم نباشه که اونا معلومات خود پیشنهاد خود یا یک مشکل خود به ما شریک کرد از او بود باز ما کسیشان نشدیم اجرات کردیم یا نکردیم. اگر اجرات هم کرده باشی یا نکرده باشی بازم شما مجبور هستین که شخصی که از پیشتان خواست کرده شخصی که از پیشتان معلومات گرفته به اونا پس معلوماتش اما ریسپانس برسانید. اینی فیدبک ریسپانس مکانیزم که از در مجموعه بود تو کمیونیکیشن است که ما انجام میتیم به مردم و این تو دایرکشن داره. یکی فیدبک مکانیزم است که ما از مردم از کمیونیتی که از مشخص از اونا نظر به یک چنل برایشان مشخص میکنیم سجشن های از اونا که هست یا خاص از اونا که هست نظر به سجش از بوک هست یا میتینگ میگیریم یا هتلاین مشخص برایشان میسازیم یا شماره واتساپ برایشان میتیم معلومات از اینا رو میگیریم. یک دایرکشن شامل شد. از او دایرکشن دیگهش که هست مثلا ریسپانس مکانیزم که هست به ریسپانس مکانیزم ما پس این معلوماتی که به ما داده شده یا پرسان باشه هر چیزی که باشه اونا رو ما چی میکنیم ریسپشنش اکنالج میکنیم پس معلومات از اینا رو تحلیل میکنیم و به کمیونیتی پس میرسانیم جواب از اینا رو به مردم میدیم. یعنی ما فیدبک مکانیزم از طرف مشتری به ماست و ریسپانس مکانیزم از طرف ما به کمیونیتی یا به استیک هولدر است. این موضوع رو دوستا شما باید همیشه در نظر بگیرین وقتی که فیدبک مکانیزم میاد ما از اونا که است مثلا هر کس که مثلا شما شاید کمیونیتی در نظر بگیرین اونا معلومات به شما ارسال میکنن. در اینجا خود اداره است مثلا شما ارگانیزیشن هستین شما این معلومات پس به اونا از طریق ریسپانس مکانیزم پس به اونا میرسانین. این موضوعات رو باید شما در فیدبک ریسپانس مکانیزم خود در نظر بگیرین. اگر ما و شما پروژه خود ببینیم پروژه که ما و شما به حیث یک استادی پیش میبریم در این موضوع ما و شما یک چی را مشخص میکنیم در اینجا ما و شما مثلا کمیونیتی داریم. همین کمیونیتی از طریق هاتلاین که هست یا از طریق تکست مسیج که واتساپ هر چیزی باشه مثلا ما نظر به بودجه خود نظر به متوانایی خود نظر به تکنولوژی که داریم اونا رو مشخص میکنیم و یا از طریق سجشن بوکس که است و یا هم از طریق هلپ دسک که است ما در اونجا مردمش نشاندیم یک کس معلومات برشان میتن. اینا کمیونیتی که است و یا کمیونیتی میتینگ که است نظر به این پنج موضوع در اینجا پنج نوع ما ذکر کردیم. شما میتونید دو نوع شو سه نوع شاید 50 لینه یا 50 کمیونیکیشن چنل به خود بسازین. شما تنها کوشش میکنن که به هر چی که ساده تر مردم با شما چی که گرفته میتونن با همون شکل شما با اونا چی میتین یک راه را برشان جور میکنین. یعنی این چه معلومات از طریق کمیونیتی به ما میاد. اگر از طریق هاتلاین آمد یا از طریق تکست مسیج آمد و از طریق سجست بورک آمد یا هلپ دسک و یا هم کمیونیتی میتینگ تمامشان به ما مهم است. تمام معلومات ما باید بگیریم تا مستقیم با ما با تیم میل که است یا با اداره که ما داریم مثلا پروژکت تیم که است با ما میرسن. از او بود باز ما و شما دوستا این موضوعی که به ما رسیده میره پس ما و شما پروسس میکنیم جواب از اینا رو چی میکنیم و یک فیدبک مشخص میسازیم. باز چنل های مشخص که از وقتی که از اون طریق به ما معلومات رسید ما یک چنل مشخص دیگر رو به خود میسازیم که ما از کدام طریق پس میتونیم معلومات به اونا برسونیم. اگر معلومات بسیار سنسیتیو بود ما مستقیم شاید به شخص زنگ بزنیم یا به اونا ملاقات میکنیم. اگر معلوماتشان جنرال بود با تمام مردم این معلومات نیاز داشت باز میتونین که یک پروگرام رادیویی بگیرین در تلویزیون بشینین یک برنامه بگیرین به مردم معلومات خود شریک کنین. یعنی شما بازم شریک که به مردم که ریسپانس مکانیزم خود به مردم چی میکنین باید مشخص تعریف داشته باشین برایتان معلوم باشه که از کدام استپ از کدام پروسه
کارات طی میشن. به خاطر پروژه خود ما و شما، مثلا ما و شما که با مردم میتینگ میکنیم، در اونجا معلوماتش پس برشان میدیم. و یا کمیونیتی ورکشاپ که جور میکنیم، در اونجا به مردم معلوماتش پس میرسانیم. و یا تکست مسیج، کسایی که به ما تکست مسیج کرده، پس ما میتونیم جوابشان در تکست مسیج برشان ارسال کنیم. این موضوعات هستن دوستان که شما میتونید در پروژه خود پس از اینا استفاده کنین. و یا یک طریق چینل دیگه هستن، مثلا رادیو پروگرام برشان میگیریم، نظر برام رادیو پروگرام یک برنامه را میگیریم و تمام مردم را نظر به سیچویشنی که در اونجا وجود داره، اما خواست مردم که بود امور را پس تشریح میکنیم تا کمیونیتی این موضوع را میرسانیم. و این یک کلوب دو جانبه است و یک کلوب است. مثلا اینا به ما معلومات ارسال میکنن، ما پس به اینا معلومات ارسال میکنیم. اینی باید دوامدار باشه، یک قسم نباشه که چی باشن استاپ باشن، یک بار شد دیگه کارش پیش نره. اینا باید به شکل دوامدار همین قسم به یک دیگه ما و شما معلومات چی بسازیم، شریک بسازیم. حال دوستا این موضوع شد یک فیدبک ریسپانس مکانیزم که ما پروژه خود ساختیم. حال موضوع دیگه میمانن که معلوماتی که به ما میرسه به چه شکل ما و شما تحلیل میکنیم، اینا را ما باید در فیدبک اند ریسپانس مکانیزم فلو چارت خود باید مشخص کنیم. اینجا ما و شما فلو چارت خود مشخص کردیم، حالا مشخص میریم به خود پلان از که ما و شما به کدام شکل که است همین پروژه را پیش بردم. مثلا ما و شما اگر فیدبک اند ریسپانس مکانیزم خود فلو چارت چی را ببینیم از پروژه خود، اول پرسانی که ما شما از خود میکنیم، مثلا معلومات ما و شما به کدام شکل جمع آوری میکنیم. این سوال هستن که شما در هر پروژه از خود انجام میدین. سوالتان شاید جوابتان باشه که ما از سجشن بوکس در اونجا باکس های مشخص میمانیم، مردم شکایت خود در اونجا درج میکنن یا هم شاید پیشنهاد خود در اونجا مونده میزنن. یک ما و شما که میتینگ ها را با مردم انجام میدیم، با همین دو شکل اینا گفته که به این دو شکل ما و شما نظریات از اونها را جمع میکنیم. با این نظریات ما و شما سوال دومی که نسبت پیدا میکنیم که کیها این معلومات چی میکنن به دست میارن، مثلا فیدبک کیها ریسیو میکنن. این را باز ما و شما یک فوکال پوینت مشخص به این کاری که به اپاریم که هست، اگر شما پروژه را میسازین دیزاین میکنین، مشخص یک فوکال پوینتتون باید به اپاریم باشه که مردم با اون معلومات خود شریک میکنن یا اون میرن و از سجشن باکس که از معلومات جمع آوری میکنن. یک فوکال پوینت وجود داره، یک شخص مشخصشان که همین کارهای فیدبک اند ریسپانس مکانیزم پیش میبرن. این معلومات با چی شریک میشن؟ یعنی با یک فوکال پوینت شریک میشن. نامش احمد است، محمود است، یا شاید یک دیپارتمنت باشه براتون بگم که چند نفر هستن. اگر پروژه تان کلان بود، اگر پروژه تان خرد بود، یک نفر هستن. از او بود سوال دیگه که ما و شما نیاز پیدا میکنیم که بعد برشان جواب پیدا کنیم. سوال ما چی است که اینی معلومات که ما و شما به دست آوردیم، اینا را چه قسم پروسس میکنیم در داخل که است، در اداره تان پروسس باید به چه شکل صورت بگیره. این موضوع را دوستا شما با مردم دیگه شریک نمیکنین. این پروسه خود داخل اداری تان است که شما انجام میدین. در اینجا با شما مشخص میکنیم که معلومات ما و شما به چه شکل جمع آوری میکنیم. از فوکال پوینت معلومات اگر بسیار امپکتشان از موضوع کم بود یا معلومات بود و زیاد چه نداشتن، تاثیر زیاد نداشتن، منفی نداشتن، مثلا خواستی سکشوال در اینجا وجود نداشت، برابری در اینجا وجود نداشت، فقط یک معلومات بود مشخص، یک لو امپکت ایشو بود. این باز ما به اپریشنال فیدبک میتیم، پس به کمیونیتی معلومات که است به میتینگ به مردم معلومات خود شریک میکنیم. اگر موضوع سنسیتیو بود، یعنی موضوعی بود که زیاد احساسات مردم در اونجا به هم میخورد و مردم در اونجا شاید در راه چی برای شاید مظاهره کنن این چیزا باشه، مثلا یا پراد باشه، کرپشن باشه، این کارش تیم لیدر ما مشخص میکنیم که این موضوع تیم لیدر این کار باید پیش ببره که به خاطر چی پراد شده. پراد شما و شما چه قسم منع میکنیم، چه قسم میتونیم که این موضوع را حل کنیم. و اگر موضوع هرسمنت باشه، هرسمنت مثلا یا ابیوز باشه، این موضوع با ما شما یک کامپلیت آمد به این یک تیم مشخص پی اس ایچ جور میشن، تاسک فورس مشخص است که اینا رای حل خود یک پالیسی مشخص خود دارن که با اشخاصی که در اونجا هرسمنت کردن یا ابیوز کردن به چه شکل جریمه میشن. و موضوعشان پس این موضوع خب بسیار سنسیتیو است، نی در میدیا گفتم میتونی نی به مردم اگر در اونجا میرسی، کسایی که در اونجا ضربه دادن به اونا خب میشینین قناعت برشان میتن، اما دیگه مردم رو در این مورد سلیک کردن نمیتونین. یعنی شما یک استراتژی مشخصه به این میسازین که شما باید یک تاس مشخص پی اس ایچ خود داشته باشین تا تمام موضوعاتی که هست اینا در نظر بگیرین. از او بعد باز دوستا سوال دیگه که شما این موضوعات در داخل دفترتان انجام شد، سوال دیگه شما که براتون پیدا میشه در خود فیدبک نسبت مکانیزم که شما برشان یک جواب مشخص داشته باشین که این معلومات به چه شکل ما استفاده میکنیم. فیدبکی که به ما شریک شده از اینا ما چه شکل استفاده میکنیم.
در اینجا ما و شما پس مجبور میشیم یک پروژه میتینگ بگیریم، چون پروژه هستن حتما در پروژه کدام مشکل وجود داره یا تغییر است یا پیشنهاد است، با تیم پروژه میشینیم این معلومات چی میکنیم. از او به بعد مشکل سوال دیگه که شما نیاز پیدا میکنیم که باید جواب شون، اینی معلومات پس ما و شما هم رسپانسشان چه شکل به مردم میرسانیم. یعنی از مردم شروع شده پس سر مردم ختم میشه، چه شکل به اونا جواب میدین. در اینجا شما پس در پروژه خود اگر ما در نظر بگیریم، مثلا ما کمیونیتی میتینگ داریم و یا هر شخصی که اندیویدوال میتینگ است، با هر شخصی که از خودشان میخواست با اونا میشینیم معلومات برشان میدیم. این دو موضوع یک فلوچارت است که ما و شما پروژه خود جور کردیم. نظر به این معلومات دوستان، اگر شما سوال دارین، پیشنهاد دارین، کدام بخش شما نفهمیده باشین به ما بگوین، اگر نه میریم به موضوع دیگه. صدای مرا دارین دوستان؟ تشکر. بله بله استاد، کدام سوال نیست. بسیار گپ خوب است. حالا دوستان ما و شما مثلا از هر تولزی که داشتیم، پی ام پی رو ما و شما خواندیم، ای پی تی تی رو ما و شما خواندیم، فیدبک ریسپانس مکانیزم رو ما و شما خواندیم و فهمیدیم که به چه شکل جور میشه. این معلومات از این بعد باز ما و شما نیاز داریم که لرنینگ پلان رو با خود بسازیم. لرنینگ پلان یک طول چهارمی است در بخش میل که ما و شما یه باید بسازیم. در لرنینگ پلان که از دوستان ما و شما مجبور هستیم که پروژه هایی که هر پروژه که ما شما میریم پیش میبریم، ما باید یک لرنینگ پلان خود داشته باشیم. اگر ما زودتر معلومات به دست آوردیم، ما باید یک پالیسی، یک مکانیزم به خود داشته باشیم که نظر به معلومات برش که است، چطور میتونیم در پروژه خود بس هم تغییرات ادابت سازیم. این معلومات، این ادابتیشن خودشان زیر چتری لرنینگ پلان میه. مثلا ما در پروژه دیدیم که ما و شما یک استیپ داشتیم که استیپ اول یک کار انجام میدادیم، از اون بعد با استیپ دوم دیگه کار انجام میدادیم، باز چهارمی تا تیپ آخری که میرسیم. اما ما و شما یافتیم که این تیپ سیومی یا دومی که است، این هیچ مانا را نمیده. این تغییر که است هم وقت ما را ضایع میکنن، امپول ما را ضایع میکنن، چرا میسازن. ما یک مکانیزم دیگر را ساختیم که اینا باید به سه استیپ تبدیل کنیم. چهار استیپ بود، استیپ اولیش هیچ کار نمیداد، وقت ضایع میکرد، مثلا یک بیست بود. باز نظر به این که ما معلومات به دست آوردیم که این سه استیپ کار میتونه خود پروژه و یک رزالت خوبی به دست میاره. ما و شما باید یک مکانیزم را داشته باشیم که نظر به این لرنینگ پلانی که داریم، اما خود تمام ریسپانس خود پس اداپت میکنیم، یعنی پروژه را نظر به این تغییرات پس عیار میسازیم. چون ما یاد گرفتیم که در این مورد پروژه با ما همکاری میکنن. با خاطر ما و شما دوستان نیاز داریم که یک لرنینگ پلان مشخص به چی خود داشته باشیم، به پروژه های خود داشته باشیم. حال در لرنینگ پلان که کدام بخش ها ما و شما در نظر میگیریم. اول لرنینگ پلان که با ما همکاری میکنه در استیپ اول که است، اول ادپت منیجمنت است. از تمامشان مهم همی است وقتی که پروژه در جریان باشه و ما یک پروسه را دیدیم که او کار نمیته یا مشکل وجود داره یا اپدیت در اونجا آمده یا نظر به یک تغییر تکنولوژی، ما کاری که به 2 ماه میشد به 1 هفته قدم میتونیم. نظر به این تغییراتی که است ما باید یاد داشته باشیم و یک ادپت منیجمنت خود با اونا عیار میسازیم، یعنی ادپت میکنیم اما تغییری که آمده امور را زودتر در زندگی خود یا در پروژه خود تطبیق میکنیم. این موضوع که از لرنینگ پلان دوستان میآیند که مثلا چطور ما معلومات میگیریم و از اونا نظر به اون معلومات، اما فیصله که میکنیم، ادجستمنتی که در پروژه میاریم، نظر به معلومات به دست یافته یا معلوماتی که داریم، نظر به اون معلومات در پروژه یا در کانتکست پروژه تغییر میاریم. دیگه دوستو از هدف منیجمنت که تیر میسیم که مربوط پروژه بشه، ما و شما لرنینگ پلان با ما همکاری میکنه که ارگانایزیشنال لرنینگ داشته باشیم. مثلا که اداره در یک چه است 20 پروژه دارن، از هر پروژه که یاد میگیره اینا پس اینا میارن در تمام دپارتمنت خود یا در تمام اداره خود تطبیق میسازن. ما و شما باز نیاز داریم که لرنینگ پلان تنها پروژه خود نی به مکمل ارگانایزیشن خود بسازیم. معلوماتی که از یک پروژه به دست گرفتیم که در او پروژه مشکلات به وجود می آمد و شما نظر به یک راه را برشون پیدا کردن که اون مشکلات خوبتر حل کرده میتونیم، یا شما به پروژه دیگه نی مستقیم به ارگانایزیشن لرنینگ تبدیل میکنین. این موضوعات شما دوستا باید همیشه در نظر بگیرید در خود پروژه خود و یک پروسس مشخص به داشته باشین که چطور میتونین همیشه یک لرنینگ از بگیرین. اگر شما یک جلسه را انجام میدین، بعد از ختم جلسه باید شما یک چیز را باید نکست استپتان واضح باشن که شما از این جلسه چرا یاد گرفتین، کدام بخش را تغییر میدادین، کدام استپا را تغییر دادین، کدام پروسه ها را شما خوبتر و را اصلاح کردین و تغییر آوردین. یعنی شما اما ارگانیزیشن لرنینگ که در نظر میگیرین، هر استپ و هر پروژه شما به یک فرصت یادگیری میبینین.
یعنی در این پروژه ما حتما یک چیز را یاد میگیریم. معنای از این نداره که قبل شما یک چیز را یاد داشتین او تغییر نمیخوره. دنیا حالی بسیار به سرعت به چی تغییر است، در حال تغییر است. شما باید همیشه اما حابت ادپتیو و در خود داشته باشید. اگر شما به حالت فعلی دنیا خود عیار نساختین، شما پس میمانید، پشت سر میمانید و ناکام میشین و نمیتونین دیگه در مارکت بازار در اونجا خود سروایو کنین. دوستان از او بعد سی کانسپت ما داریم به خاطر ارگانایزیشن لرنینگ که است. یک کانسپت است که ما و شما باید یک پلان مشخص به نالج کریشن داشته باشیم که ما اما تعلیمی که یاد میگیریم یا یاد میگیریم از چی، این تعلیم از کجا بیاید، این نالج کریشن از کدام طریق میشن. این را باید ما و شما در نظر بگیریم. موضوع به بعد ما و شما نالج ترانسفر به یک پالیسی مشخص به نالج ترانسفر داشته باشیم. وقتی که ما از یک موضوع نالج کریت کردیم، این نالج یا این تعلیم یا این انفورمیشن که ما یاد گرفتیم به چه شکل به دیگه مردم انتقال میدیم، به دیگه اشخاص یا به دیگه ادارات یا به دیگه پروژه. یک پالیسی یا یک مکانیزم مشخص باید شما به نالج ترانسفر داشته باشید. و از او بعد در آخری شما یک استپ دیگه یا پالیسی دیگه بر نالج ریتنشن داشته باشن که همیشه این معلوماتی که شما در اداره کوچه کردین بار بار تشریح کنین، بار بار از به مردم یاد بدین که این معلومات به کدام شکل از کدام طریق آمده، چرا مهم است. چطور ایره پس شما در خود در پروژه خود در ارگانیزیشن خود اینا را خوبتر در امو هابیتتان جای بجا میکنین. این سه موضوع هستند که شما در نظر میگیریم در زیر چتر لرنینگ پلان. حالا ما و شما هم سه موضوع رو که در اینجا گفتم، سه کانسپتی که در ارگانیزیشن لرنینگ با ما همکاری میکنن، مثلا نالج کریشن، نالج ترانسفر و نالج ریتنشن. در این مورد ما و شما میریم یک چیز خوبتر بحث میکنیم. اول معلوماتی که جمع آوری میشه یا تحلیل میشه و او کمیونیکیت میشه از پروژه ها، این خودشان در ارگانیزیشن لرنینگ با ما همکاری میکنن. یعنی ما و شما میدونیم نظر به این معلوماتی که از یک پروژه گرفتیم در تمام اداره خود او را تطبیق بسازیم. حالا مثل کانسپتی که ما و شما قبلا یادآوری کردیم که با ارگانیزیشن لرنینگ ما همکاری میکنن، همون سه کانسپت رو میخوایم در اینجا چک کنیم. یکی کانسپت چی بود؟ نالج کریشن که ما معلومات از کجا میاریم، نالج کریشن از کجا میشه. دوستا موضوع مهم هم اینجا است که شما هر پروژه که مثلا است، مثلا نالج که است، نیو نالج که است، ما نیو نالج از پروژه میگیریم با نالج قبلی که داشتیم با او کامباین میکنیم. یعنی قبلا چیزی که یاد داشتیم با نالجی که نیو اینفورمیشن ما از پروژه به دست آوردیم اینا را کامباین میکنیم. نیو نالج پلاس نالجی که ما و شما قبلا داشتیم، مثلا اولد نالج که است، اینا هر دو را شما کامباین کرده از او شما یک نالج کریشن میکنین. این نالج کریشن تان یعنی شما اگر چیز نو را یاد نگیرین همیشه از اولد استفاده میکنین، در اینجا نالج کریشن نمیشه. یعنی شما نیاز دارین نظر به تعلیمی که چیزی که یاد داشتین از او باید یک چیز علاوه شما از پروژه میگیرین، از پروسه یاد میگیرین، از پروسه میل یاد میگیرین یا خود از تطبیق پروژه یاد میگیرین. اینا رو هر دو کامل کرده شما یک نالج دیگر را میسازین که این هر پروژه هر میل پلان که از شما از هر میل پلان خود از هر میل انیشیتیوتان میتونین که یک نالج مشخص داشته باشین. از اون بعد دوستا که وقتی که شما نالج کریشن فهمیدین که نیو معلومات که همیشه پیشتون آمد ای با معلومات قبلی تان شما یک جای کرده یک نالج از پیششان جور میکنین. یک از اون بعد این شما باید یک پروسیجر یک پالیسی مشخصی به چه داشته باشین، به نالج ترانسفر داشته باشین. این معلوماتی که جمع آوری شده این باید با یک شخص نبرن، از یک شخص به شخص دیگه انتقال شون، از یک دفتر به دفتر دیگه انتقال شون و از یک پلتفرم به پلتفرم دیگه انتقال شون. و به اینا باید یک چی مشخص یک چی داشته باشن، یک ارگانیزیشنال پالیسی وجود داشته باشن که یک شخص یک اداره یک دپارتمنت یک چیز را یاد گرفتن و این مهم بود و در پروسه های بیزنس که است در پروسه های پروژه بسیار تغییر کلان هم می آورد. اونا رو شما چی میکنین به یک پالیسی رو برشان میسازید که اونا باید به مردم دیگه شریک شون. اگر نالج ترانسفر صورت نگیرن هر چیزی که یک شخص یاد گرفته با او شخص میمانه که هیچ تغییر در پروژه دیگه نمیاین. باز هم مشکلاتی که این شخص که تشان روبرو شده و رای حلشان کشیده دیگه مردم هم که تشان روبرو میشه. این موضوعات هستن که پس هم اداره که دو اینجا کار میکنن پشت سر میمونن و هیچ وقت پیش رفته نمیتونن. دیگه موضوع سیومی که از نالج ریتنشن است که شما چطور میتونن که این موضوعاتی که شما یاد گرفتین ایره شما در خود هم پروژه های خود چطور تطبیق میکنین. مثلا نالج شما کریت کردین در این بخش او را ترانسفر کردین به یک شخص سومی، حال نیاز دارن که ایره شما پس باید تطبیق کنین در پروژه های خود.
اگر نالج شما گرفتین ترانسفر هم کردین اما تطبیق در پروژه های خود نکردین، پس هم نالجتان در اینجا بیکار شد، هیچ نتیجه نداد. باز نالج ریتنشن شما باید مشخص یک پالیسی مشخص خود داشته باشین که این معلوماتی که شما به دست میارین چطور در پروسه های خود در کارهای خود اینا را چی میکنین، جای به جای میکنین و از این نالج شما استفاده میکنین و یا در پروژه های خود چطور تغییر میدین نظر به این نالج، یا در ارگانایزیشن خود به کدام شکل تغییر میدین، یا در سکتور خود با کدام شکل شما تغییر میارین ایره چی میکنین استفاده میکنین. بینا باید شما یک پالیسی یک مکانیزم مشخص داشته باشین. نظر به این موضوع که از شما نیاز پیدا میکنین که یک پلان مشخص به لرنینگ خود بسازین، یعنی هم به اداره خود هم به پروژه خود. با خاطر عمیق خاطر ما و شما نیاز داریم که همین میل سایکل که است به شکل دوامدار انجام بدیم. مثلا یک بار میل انجام نمیتیم، یک میلی که است مثلا یک سایکلش رو جور میکنیم، سال اول میریم یک میل انجام میتیم، از او بعد با سال دوم میریم، با سال سوم میریم. یعنی به طور دوامدار این کار که است به طور دوامدار هم یک در جریان است، استاپ نمیشه تا که شما هم تغییراتی که در پروژه میاد، تغییراتی که نظر به خواست پروژه، نظر به انوایرمنتی که سر پروژه تاثیر داره، هم تغییراتی که میارن شما او را باید از اونا یاد بگیرید و در پروژه دیگه خود یا در همین پروژه پس نظر به معلومات تغییر بیارین. حالا دوستان یک موضوع دیگه که در اینجا ما و شما باید برشان متوجه باشیم، موضوع چی است که کدام questions است، کدام سوالای هستند که ما و شما باید در میل لرنینگ خود یا در میل پلان خود که لرنینگ ما را جواب میتن، لرنینگ نیری ما را مشابه میسازن، اونا را باید خود از خود انجام بدیم. این سوالا رو ما و شما باید بفهمیم. سوال اول که از دوستا و شما، ما و شما باید معلوماتی که یک چیز باید داشته باشیم که ما و شما از کدام طریق میتونیم که معلوماتی که لرنینگ کوشن که ما و شما جمع آوری میکنیم با کدام شکل ما و شما اینا رو پس چی میکنیم، جواب میدیم و چطور میتونیم این سوالای خود که ما و شما از چی یاد میگیریم، اینی تغییراتی که از پروژه به دست آورده چطور میتونیم در ارگانیزیشن لرنینگ از اونها استفاده کنیم. یعنی ما و شما همیشه یک اجنده مشخص به چی خود داشته باشیم، به پروژه خود، به پلان خود و به سیستم میل خود. از او بعد دوستا ما و شما نیاز داریم که یک استاندارد مشخص از میل خود داشته باشیم که نظر به این استاندارد که است همیشه در پروژه های دوامدار که است این سه موضوعات هستند که مثلا میل سیستم دیزاین که است چطور ما میتونیم اینا را پس در پروژه های خود تطبیق کنیم و چطور میتونیم که معلومات یک پروژه را به پروژه دیگه کامپیر بکنیم. مثلا اگر ما و شما اول نالج داشته باشیم، اما اول نالج ما و شما یک پروسه داشتیم که او پروسه در بین خود مثلا 5 استپ ما و شما باید میرفتیم، 5 قدم میگرفتیم تا ما و شما اون پروسه را پس چی میدادیم، مثلا خاتمه میدادیم. اما یک شخص سومی آمد که این 5 استپ کار نمیده، شما نیاز پیدا میکنیم که یک استپ ششمی هم در اینجا بگیریم. شاید این استپ فساد وجود داشته باشه یا شاید در اینجا خطر وجود داشته باشه به یک وقت نمیشه. نظر به این تغییر که شما باید یک چیز کامپریبل داشته باشین که کدام پروژه که هست که ما 5 استپ انجام دادیم اینی 60 شد، اینی 60 کدام تغییرات ما دیدیم، کدام تغییرات ما دیده میتونیم که در پروژه خود تطبیق بسازیم. و موضوع دیگه که هست که همین سوالات که هست که ما در پی ام پی خود مشخص کردیم در خود پروژکت خود، کمیونیکیشن پلان خود می سازیم یا سمری ایوالویشن ماتریکس خود می سازیم. این معلومات ما از کدام طریق از اونا که ما معلومات جمع آوری میکنیم در اون بخش از کدام طریق معلوماتش رو میاریم در اونجا. باید یک پالیسی مشخص خود را داشته باشیم، یک جواب مشخص خود را داشته باشیم. حالا در لرنینگ پلان دوستا که اسم ما و شما در نظر میگیریم، لرنینگ پلان باید تمام فوکسشان سر چه باشد. مثلا ما و شما در لرنینگ پلان که است ما و شما دو موضوع داریم، یکی لرنینگ پلان است یکی لرنینگ اجندا است. ما و شما باید در بین لرنینگ پلان و لرنینگ اجندا چرا داشته باشیم. لرنینگ پلان که است یک پروسس مشخص هستند که تمامشان در پروسس است که ما و شما از شروع پروژه تا ختم پروژه کدام شکل از اینا یادگیری میگیریم. و لرنینگ اجندا که است دوستان ما و شما در یک پروژه، مثلا ما و شما یک پروژه را داریم، یک میتینگ داریم، نظر به اون میتینگ یا او اجندایی که است مشخص از مردم پرسان میکنیم که کدام مشکل دارین و با اون مشکل سوالاتش جواب پیدا میکنیم. وقتی که جوابایش پیدا کردیم این اجندا خلاص شد. مثلا ما و شما در یک لرنینگ پلان شاید 50 لرنینگ اجندا داشته باشیم، اما در یک لرنینگ اجندا یک لرنینگ پلان چه نمیشه. این موضوع هستن که دوستان شما همیشه باید متوجه باشن که لرنینگ پلان با لرنینگ اجندا متفاوت هستند. لرنینگ پلان که از در مجموع همو تغییری که در خود پروژه که میاین یا
نالج کریشن ما در بخش میکنیم، نالج کپچر میکنیم، منیجمنت اند شیرینگ، این تمامشان زیر چتر چی میان، لرنینگ پلان میان. اما در لرنینگ اجندر که است فقط سوالایی که ما و شما در بخش پی خود داریم، یک موضوع مشخص، به سوالای خود ما و شما جوابا را مشخص پیدا میکنیم و نظر به او جوابا که است تغییرات روزمره خود شاید در پروسه خود تغییر بیاریم یا در پروسس خود تغییر بیاریم. اما لرنینگ پلان که است به تمام پروژه، به تمام ارگانیزیشن از شروع تا ختم است که شما با یک ارگانیزیشن لرنینگ پلان جور میکنین یا با یک مشخص یک پروژه خود. دوستان در این بخش اگر شما صبر یک سلاید دیگر مانده، ما و شما دوستا یک پرکتیکال اگزامپل خود داریم که مثلا همی لرنینگ پلان که ما اینوست میکنیم، ما باید در کدام بخش همی چرا باید بسازیم. دوستان اگر ما و شما یک لرنینگ پلان میسازیم، اول ما و شما باید یک کلچر لرنینگ داشته باشیم در خود اداره خود. مثلا اگر ما انوایرمنت داشته باشیم که در اونجا اوپن کمیونیکیشن باشه، هر شخص به همی چه داشته باشن که هر شخص آنست باشه، معلوماتی که به ما شریک میکنن بدون از ترس به ما شریک میکنن و خود از یک سپیس سیف برشان میسازیم که هر شخص میتونن اسامشن های ما را چالش بسازن. اگر ما این موضوع رو نداشته باشیم، مثلا ما یک کلچر لرنینگ نداشته باشیم، ما هیچ وقت از پروژه های خود، از دستاورد خود و یا کمی که در پروژه وجود داره از اونها یاد گرفتن نمیتونیم. مثلا یک شخص است، ما یک اسامپشن یک فرضیه را در نظر گرفتیم، او میترسه از ما پرسان نمیکنه که این فرضیه که گرفتید این مشکل داره، این کمی داره. وقتی که این موضوع به این شکل یک انوایرمنت شما در پروژه خود یا در ارگانیزیشن خود داشته باشین، در او ارگانیزیشن هیچ وقت یادگیری پلان یادگیری قابل تطبیق نیست، یعنی خودشان با مشکل روبرو میشن. و دیگه شما باید در هر جلسه که شما انجام میتین، هر چی که شما میکنین، از اونا باید شما یک لرنینگ اتیتیود داشته باشین مشخص و معلومات مشخص داشته باشین که معلومات ما به چه شکل یاد میگیریم، به چه شکل ما با مردم دیگه چی میکنیم و ما چطور اما کانتینیو لرنینگ که است که باید این پلان لرنینگ که بس همیشه باید در جریان باشه. با ما خاطر است که مردمی که در هر اداره کار موجود داره با اونا با کپاسیتی بیلدینگشان یک بودجه مشخص در نظر میگیرن، همیشه دوامدار کنفرانس ها میگیرن، میتینگ ها میگیرن، از خود پرسان میکنن. در افغانستان این موضوع بسیار کم هستن، اما فعلا هم یک منیجمنت استایل نو که است، مثلا هم اپروچ منیجمنت که است به نام اجایل و اسکرام و اینا که آمدن، اینا در هر مثلا در هر 4 ماه، در هر 2 هفته یا در هر 1 ماه اینا یک میتینگ به نام رتروسپکتیو میگیرن که اینا همیشه این جلسهشان تنها به یادگیری است. از خود پرسان میکنن که کدام کارهای پروژه بود که قبلا ما انجام دادیم که خوبتر نتیجه داده، مشخص با خود بحث میکنه، اونا رو میکشن و سوال دیگر از خود میکنن که کدام کارهای هستن، کدام کارهای پروسه ها رو ما در نظر گرفتیم که اونا مشکل داشتن که باید هیچ در پروژه بعدی خود در نظر نگیریم، اونا را میکشن. و دیگه پرسان میکنن کدام کارهای هستن که به کم ترمیم نیاز دارن که ما باید کمک تغییرات رو بیاریم، او را استانداردتر بسازیم تا از اونا خوبتر نتیجه بگیریم. این 3 سوال خود جواب میتن و همیشه در هر 1 ماه یا می جلسه را میگیرن و نظر به نتایج جلسه در تمام پروژه های خود تغییر میارن. یعنی اینا یک کلچری مشخص از لرنینگ در ادارات خود مشخص باید دیزاین شون. اگر نداشته باشین شما هیچ وقت نمیتونین که یک پلان چرا که از لرنینگ مشخص بسازین و تطبیق شون. موضوع دیگه که است در بخش لرنینگ شما باید همیشه در نظر بگیرین دوستان، امیل لرنینگ باید در تمام پروسه شما امبید کنین، داخل کنین. مثلا شما یاد گرفتین یک موضوع را یاد گرفتین که در پروسه باید ما تغییر بیاریم نظر به پروسه کدام مشکل وجود داره. این پروسه ها را که شما معلوماتی که شما از میتینگ میگیرین یا از طولی که شما از آی پی تی تی کدام پوینت مشخص کردین، کدام جای وجود، کدام ساحه یا کدام استپ مشکل دارن، اینا را شما دیسکس کردین، اینا را پس شما میارین این موضوعات را شما همیشه در جریان مثلا منیجینگ تولز که هست همیشه شما از اینا استفاده میکنین، نظر به معلومات شما فیصله های خود انجام میدین و نظر بعد از اینکه معلومات شما به دست آوردین و تغییرات آمد، اینا را شما پس در چی میارین؟ مثلا این اکشنی که از این بعد صورت گرفت، مثلا شما گفتین مثلا شروع که یک پروسه که 3 استپ داشت، یک استپ دیگه در اونجا نیاز بود که تا مشکلشان حل شود. در
میتینگ بعدی خود پس از خود پرسان میکنه که استیپی که ما مشخص حل اضافه کردیم در این بخش آیا این هم نتیجه میده یا نمیده، آیا ما به کدام تغییر دیگه نیاز داریم یا نداریم. یعنی این معنی ایکس استاپ نمیشه که شما یک بار در یک پروسه تغییر آوردین دیگه از خود پرسان نمیکنین که این پروسه جواب میده یا نمیده. یعنی شما یک پلار لرنینگ که است دوامدار همیشه از خود اگر تغییر آوردید بعد از نتیجهشان بعد از وقتی که سرشان سپری میشه از خود پرسان میکنن که این تغییری که ما آوردیم یا این فیصله که ما مثلا یک ماه پیش صورت گرفت در پروسه های خود که تغییر آوردیم این پروسه به این شکل که ما پیش ببریم آیا نتیجه میده یا نمیتونه، آیا کدام ترندی در اینجا ما و شما دیده میتونیم یا نمیتونیم. نظر به ما ترند که است، نظر به داتا، پس شما معلومات خود که است در معلومات خود تغییر بریم و با این شکل شما یاد میگیرین. موضوع دیگه در بخش لرنینگ که زیاد تاثیر دارن موضوع چی هستن که ما و شما باید همیشه در کپاسیتی استاپ خود و کسایی که پارتنر ما هستن همیشه باید کوشش کنیم که کپاسیتی از اونها رو بالا ببریم. اگر این چیز در خود اداره وجود نداشته باشد اداره همیشه از مارکت یا از بیزنس میمانن و نمیتونن در بازار یا در عرصه خدمات خود در اونجا خود نگاه کنن. این مردم از پیششان پیش میرن. شما باید همیشه کارمندای خود باید ترین بسازن. اگر شما یک میل تیم میسازین میل تیمتان پیش از اینکه در ساحه میرن با وجودی که شما میفهمید که اونا موضوعات یاد دارن اما بازم شما به خاطر اورینتیشنشان یک کنفرانس یا یک ورکشاپ میگیرین با اونا یاد میدین. کسایی که داتا را براتان کلکت میکنن با اونا یک ورکشاپ مشخص چی میکنن یک ورکشاپ نه چند تا ورکشاپ برشان میگیرین و با اونا را تاکید سرشان میکنن که معلومات به چه شکل باید جمع کنن از کدام اخلاق باید استفاده شون گپایشان به چه شکل اینا تنظیم کنن. یعنی اینا همیشه باید شما در کپاسیتی استاپ خود باید چه داشته باشین. کوشش کنین که با اونا ترنینگ ها رو بگیرین و یک لرنینگ پروسس در اونجا تعریف کنین. هر سال به هر سال خود یک بودجه مشخص به کپاسیتی بیلدینگ خود میسازین. به هر سال یک پلان مشخص از لرنینگ که است مثلا نیو تکنولوژی میان مردم خود بی از که اونا خاص از او باشه اگر شما در مارکت میبینین همین نیو تکنولوژی خود باید به استپ خود یاد بتین. این موضوع اگر در همیشه باید شما در لرنینگ پلان تان اگر پروژه تان طویل المدت بود در نظر میگیرین و از او بعد شما یک پالیسی مشخص باید به شیرینگ داشته باشین که معلوماتی که شما یاد گرفتین در پروسه های خود تطبیق کردین و نتیجهشان دیدین که مثبت است اینا را شما در چه نمیگیرین به خود نگاه نمیکنین. اینا به مردمی که نیاز دارن های دیگه ای که نیاز دارن اگر پارتنر دارین با اونا شریک میکنن تا اونا از این موضوعات استفاده کنن و یک راپور مشخص از شما پابلش میکنن که نظر به این راپور هر کس دسترسی دارن که به این راپور مشکلاتی که در پروسه قبلی وجود داشتن به کدام شکل تغییر آمده یا شما کنفرانس در مجموع میگیرین که به مردم خبر میتین. یعنی معلومات خود را با خود نگاه نمیکنین به خاطر که این معلومات پرش هستن نظر به تجربه به دست آمده و دیگه مردم از تجربه هایتان استفاده کرده میتونن شما به دیگه مردم شریک میکنین. حال موضوع دیگه و دوستان که در بخش لرنینگ این موضوعات بود که شما در مجموع یک پیکچر بیگ برتان چه شده. حال شما کدام بخشایی هستن که شما باید در لرنینگ پلانتان باید اونا را چی بسازین باید در لرنینگ پلانتان داخل باشن. این موضوع هستن که ما و شما باید سرشان بحث کنیم. یکی هم اکتیویتی و پروسس که است مثلا ما پروسه هایی که قبلا داشتیم در کارهای خود اینی یک دیسکریپشن مشخص از را داشته باشیم در لرنینگ پلان خود که کدام اکتیویتی کدام پروسه ها که است با چه شکل ما این کارا را پیش میبریم. از او بعد در پلان خود وقتی که این را مشخص کردیم چون ما از پروسه نظر به اکتیویتی ما یاد میگیریم ما و شما رول ریسپانسیبیلیتی را مشخص میکنیم که کدام شخص کدام استاپ یا کدام ممبر یا کدام دیپارتمنت کدام کار را باید پیش میبرن کدام اکتیویتی یا پروسه را اونا با عهده میگیرین. از او بعد باز شما اکسپکتد آوتکام از این چی خود میبینین در پلان خود که ما کدام هدف از این چیز داریم از این پروسه رو که پیش میبریم یا از این کاری که آغاز کردیم از این هدف ما چی است. تمام پروسه های خود تمام خاص تغییری که شما نظر به پروسه میبینید او را با خود میکنین یک لیست میکنین و از او بعد شما یک تایملاین مشخص به خود میسازید مایلستونی که است. مایلستون دوستا چیزی است مثلا شما در یک ماه در یک سال که از مثلا شما 12 ماه دارین شما در ماه ششم یک مایلستون به خود مشخص کردید که در ماه ششم ما باید پروژه را فرضاً 3% تکمیل کرده باشیم. این 3% در ماه ششم تاریخ شاید 5 هوت باشه. در این بخش این 5 هوت یک مایلستون است. شما میبینید در اینجا که آیا شما این کار کردین یا نکردین.
اگر شما به این نتیجه رسیده بودین، شما مثلا مسئول خود هیت کردین، شما هدف به دست آوردین. اگر نشدین، یعنی مسئول تایملاین ندارن، فقط یک نقطه در چی زمان است. همون نقطه را شما به حیث مایلستون مشخص میکنین که 6 ماه بعد یا در فلان روز در فلان ساعت ما این کار انجام میدیم. این تایملاین شما به خود مشخص میکنین که کدام هدف به کدام وقت ما باید به دست بیاریم. نظر به این تایملاین که است، شما کارهای خود که از کلندر خود که است، جدری که است، کاری پروژه تطبیق پروژه که است، نظر به کلندرتان پیش میبرین. واضح و بعد شما در نیک خود که در نظر میگیرین، باید ریسورس داشته باشین که شما به چی نیاز دارین در زندگی کار خود. آیا به استاف نیاز دارین، به ماشینری نیاز دارین، به ایمپلیمنتینگ پارتنر نیاز دارین، به پول نیاز دارین، به چی نیاز دارین که تمام نیازمندی خود باید در پلان خود مشخص کنین. اگر شما به ترینر دیگر نیاز داشتین، مشخص ذکر میکنین که ما در کدام بخش، مثلا در بخش استاتستیک شما به یک ترینر نیاز دارین، در بخش آی تی شما به یک ترینر نیاز دارین، یا شما کامپیوتر را نیاز دارین، یا شما تبلت را نیاز دارین. این تمام موضوعات هستند که در زیر چتر ریسورس شما را تعریف میکنین و در پلان لرنینگ خود ایران را چی میسازین، در اونجا تطبیق میکنین. حال موضوع که از یک تمپلیت مشخص خود که شما در پروژه های خود از این استفاده کنه میتونین. این تمپلیت هستند دوستان که شما در پروژه های خود استفاده کنه میتونین به خاطر لرنینگ پلان خود، که در مهم اول اکتیویتی و پروسه هایی که شما در بخشی چه دارید، مثلا در بخشی لرنینگ کلچر، مثلا شما کلچر به کدام شکل در چی میتونین در ارگانیزیشن خود تطبیق میکنین. اما لرنینگ کلچر کدام اکتیویتی ها و کدام پروسه ها را که شما پیش میبرین در اینجا شما ذکر میکنین. از آن بعد امیل لرنینگ کلچر که شما با چطور پس در پروسس های خود چی میسازین، تطبیق میسازین، امبید میسازین. این را شما هم پروسه ها و اکتیویتی هایی که از در اینجا شما ذکر میکنین. از آن بعد شما در کپاسیتی بیلدینگ، کپاسیتی بیلدینگ خود استپ که است، به کدام شکل شما اینوست میکنین. اما اینوستمنت تان پس اکتیویتی و هر چیزی که نیاز است در اینجا شما ذکر میکنین. و از آن بعد به کدام شکل شما این معلومات به دیگه ادارات شیر میکنین. اینی لرنینگ که میاد گرفتید در اینجا تمام پروسه ها را که از شما در اینجا ذکر است، پروسه های اکتیویتی که شما در پروژه خود در نظر میگیرین در اینجا ذکر میکنین. از آن بعد ریسپانسیبیلیتی شخص معلوم میکنین. این کار از پلان کس است، مثلا این کار از میل منیجر است، یک از ایژوکیشن منیجر است، یا یک کار پرزن از میل سپیشلیست است، و یک کار از احمد یا محمود است، یک کار پرسن اچ آر است که اچ آر ما باید در نظر بگیریم، و یک کار دیگه که است در اینجا شما اون کسی که ریسپانسیبل است اینا رو در نظر میگیرین. نظر به یک چیزی که است expected outcome تان چی است. اینجا شما لرنینگ یا پروسه را، یک اکتیویتی یا پروسه را در نظر گرفتین، در اینجا پس شما نتیجهش رو در نظر میگیرین که کدام نتیجه از این هدف که یک اکتیویتی که شما شروع میکنین اینی کس انجام میده، آخری اوتکم از این چی است، کدام هدف از این پروسه شما دارین. در اینجا تمام هدفتان مشخص ذکر میکنین به هر اکتیویتی و به هر پروسه خود. از اون بعد تمرین مشخص میکنین که اینی کاری که شما گفتین مثلا از جنوری شروع است، از جنوری مثلا 2024 شما شروع میکنید تا فرضاً اکتبر 2024 یا 2025. این چه شما مشخص تایملاینش مشخص میکنین که شما از کدام تاریخ تا کدام تاریخ این کار انجام میدین، و از اون بعد کدام ریسورس شما انجام میدین. مثلا پول نیاز دارین، استاپ نیاز دارین، اکویپمنت نیاز دارین، کامپیوتر نیاز دارین، کنسلتنت نیاز دارین. هر چیزی که شما نیاز دارین به هر پروسه، به هر اکتیویتی که شما در هر بخش ذکر کردین اینجا شما ذکر میکنین. و از بعد اما لرنینگ پلانتان کامپلیت میشن. این لرنینگ پلان شما باید در پروژه خود پس به همین شکلی که در اینجا ذکر کردین، با متعلقی که ذکر کردین، شما در پروسه های خود، در پروژه خود، در ارگانیزیشن خود تطبیق میکنین و به مردم چی میتین، یاد میتین. حالا دوستا در این موضوع شما سوال دارین؟ درس ما و شما تا می حد بود. کمیونیکیشن پلان خود بعد دیگر روز میمانیم، باز دیگر روز بحث سرشان میکنیم. در این مورد اگر شما سوال دارین، پیشنهاد دارین، نظر دارین، ما میشنویم. صدای مرا دارین دوستان؟ وقت سوال نیست. مهربانی مهربانی بپرسید. استاد شب شما بخیر، خسته نباشین. من یک خدمت عالی. در قسمت یعنی بیس لاین می پری اسسمنت و نید اسسمنت کدام تفاوتی داره یا نه؟ چرا گفتین؟
گفتم در قسمت بیسلاین، بله یعنی بله. پری اسسمنت و نید اسسمنت، کدام تفاوتی وجود داره بینشان یا نه؟ در پری اسسمنت شما در مجموع هر چیزی که در ساحه وجود داره در اونجا شما در موردشان معلومات جمع کنین. و نید اسسمنت که از شما تنها نیدی که مردم در اونجا دارن. در پری اسسمنت شما چیزایی که مربوط به پروژه تان نمیشه اونا رو هم جمع میکنین، اما در نید اسسمنت چیزی که مردم نیاز داره، چیزی که در اونجا خواست مردم است، اونا رو جمع آوری میکنین. هدفشان هر دویشان معلومات اولیه هستن که به دیزاین پروژه با شما همکاری میکنن، اما با بسیار کم تفاوت دارن. تشکر استاد، تشکر. مهربانی بپرسید سر. استاد محترم، یک سوال مختصر داشتم. اولی که امی فرق بین وجود داره یعنی بین خود فیدبک و کامپلینس، کدام فرق بینشان هستن یا خیر؟ فیدبک که است در مورد مثلا فیدبک کریتیسیزم هم میشه، فیدبک به خاطر اسلام میشه، اما کامپلینت که است اونو شکایت است. مثلا شما یک کاری که در اونجا پیش بردین به وجه احسن او را پیش نبردین، اونا کامپلینت نداره، از اونا از او شکایت میکنن. یعنی شکایت زیر چتر خود فیدبک میه.